سلام و خبرهای این ساعت ما خوش آمدید. دو پاسگاه پلیس در ولسوالی سیاگرد ولایت پروان از 3 روز به این سو در محاصره طالبان قرار دارد. محمد سعید ولسوال سیاگرد این ولایت به تلویزیون یک میگوید که جاده پروان بامیان نیز از سوی طالبان مسدود شده است. و این میگوید که در حال حاضر یک توله از ارتش ملی در این ولسوالی مستقر شدند. اما تا هنوز عملیات پاکسازی این بخش ها را از وجود طالبان آغاز نکردند. توسعه ما تحت محاصره طالبان است. رای کابل، رای پروان، بامیان مسدود است. بند از طالبان بند کردن. دیگر از 3 نقطه بسیار بلند ولسوالی هم زیر تهدید است. همین توسعه هم زیر تهدید است. فعلا یک توله از اردوی ملی در داخل ولسوالی هست. تعلوز به تعرض یا برکسی سوره نکنند. قرار است نشست کشورهای عضو ناتو هفته آینده در بروکسل برگزار شود. در این نشست درباره باقی ماندن شمار نیروهای ناتو در افغانستان پس از سال 2014 میلادی گفتگو خواهد شد. چاک هیگل وزیر دفاع ایالات متحده آمریکا برای گفتگو درباره باقی ماندن شمار دقیق نیروهای ناتو دوشنبه آینده به بروکسل می رود و در نشست وزیران دفاع کشورهای عضو ناتو اشتراک خواهد کرد. افغانستان در مبارزه با حوادث طبعی و کمک‌های جامعه جهانی نیاز دارد. رئیس اداره مبارزه با حوادث طبعی در نشست همکاری‌های منطقه‌ای مبارزه با حوادث طبعی می‌گوید که افغانستان برای درازمدت به کمک‌های جامعه جهانی نیازمند است. او می‌گوید که افغانستان از حوادث دیگر نیز زیانمند شده است و نیاز به کمک‌های جهانی دارد. سفارت آلمان در کابل بسته شد. وزیر دفاع آلمان میگوید که این سفارت به خاطر احتمال افزایش تهدیدهای امنیتی در کابل به گونه موقت بسته شده است. آلمان بزرگترین کمک کننده افغانستان به شمار می رود و 3860 سرباز در افغانستان دارد که بیشتر آنها در ولایت‌های شمالی مستقر هستند. لوی جرگه مشورتی درباره موافقتنامه امنیتی با ایالات متحده آمریکا ماه آینده برگزار می شود. رئیس جمهور کرزی در پیام رادیویی‌اش ابراز امیدواری می کند که این جرگه به نفع افغانستان تصمیم بگیرد. از سوی هم وزیر خارجه ایالات متحده آمریکا بار دیگر می گوید که سربازان کشورش در افغانستان محاکمه نخواهند شد. و نواز شریف فردا به آمریکا می رود. وزارت خارجه پاکستان می گوید که قرار است نواز شریف نخست وزیر پاکستان فردا با جان کری وزیر خارجه آمریکا و روز چهارشنبه با باراک اوباما دیدار کند. در این دیدار نواز شریف با مقام های بلندپایه این کشور درباره پایان یافتن حمله هواپیماهای بدون سرنشین آمریکا، مبارزه با هراس افغانی و همکاری های دو جانبه گفتگو خواهد کرد. سپاس از توجهتان.